احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم همراه ما هستند. وقتتون بخیر جناب علوی و سپاس از همراهیتون. با وجود تلاش حکومت در درجه اول برای سرکوب اعتصابات، در درجه دوم برای انکار اون، ما میبینیم کماکان اعتصابات ادامه داره، در واقع در مقاطع مختلف. امروز برای 18 دی، پیشتر برای دی ماه 96 و آبان 98. تحلیلتون چیه؟ خب به نظر میرسه که ریشه ها و دلایل و انگیزه ای که برای این اعتصاب ها و این کارزار وجود داره هنوز وجود داره در جامعه ایران و سرکوب ها نتونسته مؤثر درش باشه. خب البته نمیشه انتظار داشت که این اعتصاب ها به شکل خطی و به هر حال رو به بالا باشه، گاهی افت و خیز داره، اما اون دلایل اساسی، انگیزه های پایش هنوز وجود داره و به محض اینکه شرایط مناسب پیش میاد، خب طبیعی است که کسبه و بازاریان اعتصاب با اعتصاب خودشون اون نارضایتی خودشون از وضع موجود نشان میدن. و این البته علارغم اون حرفهای حاکمیت، اون ادعاهایی که معتقده که جمع کرده این تظاهرات یا فرضاً این خیزش عمومی و البته مدنی رو. چرا؟ برای اینکه اون فرایند به وجود اومدن نارضایتی یک چیزی نبود که دفعتاً و فوری به وجود بیاد، بلکه یه فرایندی بوده به طور تاریخی در این 14 به وجود آمده و طبیعی است که نمیشه با سرکوب و به طور فوری فوتی مانع اون شد. بنابراین دلایل انگیزه باقیست و خودش رو اینجا و اونجا نشان خواهد. وزیر اقتصاد جمهوری اسلامی به تأثیر کارزار مردم برای خروج پول از بانک‌ها و تبدیلش به ارز و طلا اقرار کرده. شما تأثیر این کارزار رو تا اینجا چطور می‌بینید؟ خب هرچند نمیشه انکار کرد که این کارزار یا کارزارهای مشابه مؤثر است بر نظام اقتصادی ایران یا فرضاً نظام بانکی، اما نباید فراموش کرد که این کارزار به اعتبار اون سستی ها، کاستی ها، نارسایی ها و البته ناسازگاری های درونی این نظامی که تأثیر میگذاره. چرا؟ برای اینکه این نظام بانکی یا اقتصادی قادر نیست ارزش جدیدی رو خلق کنه، منابع جدید رو خلق کنه و بنابراین با این منابع محدودی که در اختیار داره با هر تکانه و شوک البته متزلزل میشه، دچار التهاب میشه و گمان نمیره که به هر حال این مدیریت، این ساختار بشه در کوتاه مدت رو به نوعی تاب‌آوریش رو بالا آورد که فرضاً در مقابل کارزارهای مشابه در آینده به هر حال دچار اختلال نشود. بیاد بیاریم که به هر حال اقتصاد ایران و نظام بانکی از مشکلات عدیده، از تنگناهای بسیار کلان به هر حال تأثیر پذیرفته و هر کارزایی میتونه اون رو دچار التهاب و دچار شکنندگی بکنه. سپاس از شما احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم.